امشب در 24 جزئیات تازه از ابعاد حملات اسرائیل به پایگاه‌های نظامی در ایران. اسوسییتد پرس میگه ساختمان اصلی پایگاه راهبردی سپاه در شاهرود کاملا ویران شده. به گفته وزیر دفاع اسرائیل از توان موشکی حزب الله فقط 20% باقی مونده. یوآف گالانت میگه رهبری جدید حزب الله موقتیه و شمارش معکوس او هم شروع شده. مدافعان امنیت ملی یا قربانیان سیاست‌های جمهوری اسلامی، جامعه ایران به کشته شدن اعضای ارتش در حمله اسرائیل چه واکنشی داشته؟ و ادامه واکنش‌ها به تصمیم واشنگتن پست در خودداری از حمایت از کامالا هریس در انتخابات ریاست جمهوری آمریکا. بیش از 200,000 اشتراک این روزنامه لغو شد. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. اسوسییتد پرس میگه تصاویر ماهواره جدید نشون میده یک پایگاه متعلق به سپاه پاسداران در شاهرود استان سمنان در پی حمله اسرائیل دچار آسیب جدی شده. بر اساس تحلیل تصاویر ماهواره‌ای توسط خبرگزاری اسوسییتد پرس، ساختمان اصلی این پایگاه موسوم به مرکز فضایی شاهرود کاملا ویران شده و 3 ساختمان کوچک دیگر در این مجموعه هم دچار آسیب شدند. اسوسییتد پرس نوشته این خسارات میتونه توانایی سپاه در ساخت موشک‌هایی با سوخت جامد رو محدود کنه. جمهوری اسلامی درباره حمله به این پایگاه تا به حال اظهار نظری نکرده بود و فقط از خسارات ناشی از حملات اسرائیل به پایگاه‌های موشکی در استان‌های ایلام، خوزستان و تهران گزارش داده بود. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست با جزئیات بیشتر درباره این گزارش اسوسییتد پرس. آرش. بله، همینجور که عکس‌های ماهواره‌ای بیشتری میآید بیرون، خب جزئیات بیشتری هم ما میفهمیم از این حمله‌ای که اسرائیلی‌ها انجام دادند. راجع به وسعتش می‌رسیم. 100 تا هواپیمای مختلف F-16، F-15، F-35، موشک‌های راکس که موشک‌های هدایت شونده آمریکایی هستند، از فاصله 450 کیلومتری می‌توانند پرتاب بشوند. و بعدم سری‌های موشک‌های دیگری هم که اسرائیلی‌ها استفاده کردند، موشک‌هایی بودند که خودشون روشون GPS نصب بوده است و بنابراین یک نقشه‌ای از اون راه رو به نظر میاد داشتند. هرچند که سیستم‌های دفاعی جمهوری اسلامی در استان‌های ایلام و خوزستان به نظر میاد باید وجود می‌داشت است که جلوی همچین حملاتی رو بگیرد، ولی خب واضحاً نگرفته است، به خاطری که اسرائیلی‌ها سیستم‌های S-300 رو منهدم کرده بودند. بعضی از گزارش‌هایی که بعضی از کانال‌های یوتیوبی که کارشون به طور تخصصی مسائل نظامی هست میگویند، مثل AI تلی، اینا میگویند اون سیستم دفاع ضد موشکی جمهوری اسلامی که حالا میگویند بومی است، به اسم سیستم باور 373 میشناسن، میگویند اون موفق‌تر عمل کرده است در انهدام بعضی از این موشک‌ها یا رهگیریشون نسبت به سیستم روسیه S-300. و الان بعد از این اتفاقی هم که افتاده است، عکسایی که اسوسییتد پرس تحلیل کرده است نشون میده در شاهرود، میگوید اسوسییتد پرس میگوید این عکس‌ها و این در واقع این سایتی که در شاهرود منهدم شده است 2 تا نکته رو میرسوند. یکی این که کسی اطلاع نداشت در مورد وسعت عملیات سپاه در شاهرود، حالا در استان سمنان، یا اصلا چیزی نبوده که تا حالا سپاهی‌ها یا آژانس انرژی بین‌المللی اتمی حتی بهش اشاره کرده بوده باشن. ولی به نظر میاد این سایتی بوده است که خب تولید سوخت جامد فقط برای موشک‌های بالستیک نیست، برای موشک‌هایی هم که بخواهند کلاهک اتمی حمل بکنن با برد کوتاه، میان برد، اونها هم از همین سوخت استفاده میکنن. و انهدام این ساختمان‌ها در درجه دوم هم نشان دهنده این است که اسوسییتد پرس میگوید قدرت اطلاعاتی اسرائیل است که دقیقاً میدونه در کجا چه موادی رو سپاه دارد باید مخلوط میکند برای اینکه تو چه چیزی استفاده بکند. بارها ما گزارش دادیم و اینو میدونیم ما که جمهوری اسلامی ادعا میکند که این برنامه‌های بومی هستن، همشون از الف تا یه‌اش رو خود ایران تولید میکنه. واقعیتش اینطوری نیست. بیشترش موشکاش مثلا از چین میاد، یه بخشایش از کره شمالی میاد، یه بخشایش از روسیه میاد و فعالیت‌های نظامی صنعتی جمهوری اسلامی محدود است به همین مسائلی مثل قاطی کردن مثلا سوخت جامد برای موشک‌های بالستیک یا یک سری از کارهایی که پیش پا افتاده تر هست از اینکه شما بخواید آلیاژهای اصلی مثلا
اون موشک بالستیک رو تولید بکنید و اسرائیل دست گذاشته اصلا رو اون. با انهدام این مراکز و مراکزی شبیه از این، اسرائیل به چند هدف دست پیدا میکنن. یک، سیگنالیسم اروپا برای اینکه این موشک‌هایی که جمهوری اسلامی استفاده میکرد، این سوخت جامد، برای موشک‌های بالستیکی هم هست که روسیه استفاده میکنه علیه اوکراین. یک سیگنالیست به تمام اون کشورهایی که دنبال این بودن که بخوان سیستم‌های دفاعی روسیه رو خریداری بکنن. الان با این وضعیت که با موشک‌های آمریکایی همشون مورد هدف قرار گرفتن، واقعا زیر سوال برده است اون صنعت نظامی روسیه رو و در این حال هم یک سیگنال بسیار قوی به جمهوری اسلامی است که اسرائیل الان یک کریدور باز هوایی دارد، می‌تواند هر نقطه‌ای رو تا خود تهران هدف قرار بدهد. ولی صحبت‌هایی که ما می‌شنویم بین رؤسای پنتاگون و آژانس‌های اطلاعاتی اسرائیل میگویند مبنی بر این است که دارن فکر میکنن به اینکه بخواهند یواش یواش تنش زدایی انجام بدن، چون به نظر میاد که اسرائیل و آمریکایی‌ها به اندازه کافی دست بالا رو دارند. ممنونم از تو آرش علایی، خبرنگار ما در کنگره آمریکا. در ایران سخنگوی کمیسیون امنیت ملی مجلس از حضور عزیز نصیرزاده وزیر دفاع در جلسه این کمیسیون خبر داده و به نقل از او گفته جمهوری اسلامی توان انجام ده‌ها عملیات شبیه وعده صادق رو داره. در همین حال مسعود پزشکیان با اشاره به حملات اخیر اسرائیل گفته شاید ایران هدف حملات قرار بگیره اما در نهایت تسلیم نمیشه. اون باور و اون اعتقاد و اون ایمان اگر باشه، هیچ قدرتی نمیتونه چشم چپ و یا نگاه مغرضانه به کشور و آب و خاک ما داشته باشه. امکان نداره. ما اگر امروز یک ملاحظه میکنیم که مثلا ممکنه بیان یا بزنن، حضرت امام یادمه اون موقع میفرمود حالا آمریکا اومد و زد، میخواد بیاد پایین، با این مردم میخواد چیکار کنه؟ با این مردم میخواد چیکار کنه؟ مگه میتونه بیاد اینجا بمونه؟ اون میتونه بزنه ولی نمیتونه بمونه. درچه نمیتونه ما رو زمین گیر کنه و ما رو تسلیم خودش بکنه. وزیر دفاع اسرائیل هم گفته حزب الله حالا فقط حدود 20% از ذراتخانه موشکیش از زمان قبل از درگیری رو در اختیار داره. به گفته یوآف گالانت ایران میدونه که حزب الله توانایی پاسخگویی نداره. در همین حال با انتصاب نعیم قاسم معاون دبیرکل سابق حزب الله به عنوان دبیرکل جدید، گالانت با انتشار مطلبی در شبکه اکس نوشته دوره کاری این جانشین نصرالله هم موقت و طولانی نخواهد بود. علی سعدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت با ماست. آقای سعدزاده، طبیعتا میدونم ما به اسناد نظامی و طبقه بندی شده حزب الله و اسرائیل دسترسی نداریم، ولی چقدر این گفته وزیر دفاع اسرائیل که حزب الله عملا فقط 20% از تواناییش رو داره و تهران هم میدونه که توان پاسخگویی نخواهند داشت، به نظرتون روی زمین هم درسته؟ واقعیتی است که ما نمیدونیم، چون همونطور که میدونید خبرنگار بی‌طرف در میدانهای جنگی نیست و بنابراین ارزیابی گفته های نه حزب الله نه اسرائیل 100% قابل تایید هست. ولی اون چیزی که معلوم میشه، اسرائیل دست بالاتری در اطلاعی رساندن داره، در آگاهی رساندن داره. همین دیشب و امشب و حتی پریشب خبرنگارهای فرانسوی یا آلمانی به تونل های بسیار بزرگی در لبنان برده شدند که اسرائیل در جنوب لبنان تصرف کرده بود و مقادیر زیادی اسلحه نشون میدادن. یعنی در حقیقت اسرائیل موفق شده در جنوب لبنان در حقیقت کاری بکنه که مشکلات 2006 به وجود نیاد، چون در 2006 حزب الله روی زمین خیلی خیلی مسلط بود. این بار با کنترل این تورن‌ها و ظاهراً بمباران‌هایی که میکنه کم کم داره پیشروی میکنه در جنوب لبنان و طبیعیه که با این پیشروی انبارهای اسلحه رو از بین میبره. و یه چیز دیگه هم هست، تمام این قسمت اعظم بمباران‌هایی که هم در دره بقاع هست و هم در جنوب لبنان و حتی در جنوب بیروت انجام داده، معمولاً پایگاه‌های سلاح‌ها هستند و این پایگاه‌های سلاح‌ها به هر حال برای اسرائیل با این اطلاعات عجیبی که درون حزب الله داره به اسرائیل آمارهایی میده که تا به حال چقدر این به اصطلاح انبارها رو منهدم کردن و چقدرش از بین رفت. همین در آقای کلان به عدد 20% رسید. الان همین نیم ساعت پیش از رئیس ستاد کل اسرائیل خبر آمده که گفته که اگر ایران دست به اقدامی بزنه این بار
اسرائیل پاسخ خیلی محکمتری خواهد داد و از توانایی‌های استفاده می‌کنن که در گذشته استفاده نکردن. دیروز هم همین موقع‌ها کانال 13 اسرائیل حرف از این زد که ممکنه اسرائیل در واکنش به حمله به خانه بنیامین نتانیاهو اقدام دیگری در ایران بکنه. این زمزمه‌ها، این رجزخوانی‌ها چقدر به نظرتون امکان عملی شدن در ایران داره؟ آیا این تنشی که به اوج خودش به نظر میرسه خیلی نزدیک شده و شاید هم رسید به پایان رسیده، یا فکر میکنید دوباره ممکنه یک رویارویی دیگه در روزها هفته‌های اخیر ببینیم؟ روزها و هفته‌های اخیر نمیدونیم، ولی من میدونم که این حمله‌ای که اسرائیل کرد آخرین حمله نخواهد بود، پایان داستان نخواهد بود. اون دو تا جمله در حقیقت خیلی جالب هست که نتانیاهو گفت این حمله کردیم ما رو آماده کرده برای حملات بعدی. امروز هم افسران ارتش اسرائیل این حرف رو تکرار کرد و اینکه حالا در جواب به اصطلاح برخوردهایی که در شورای امنیت سازمان ملل بوده و اعتراضات ایران و اینا نمیدونیم، ولی بماند به جای خودش. ولی حملات اخیر اسرائیل همونجور که در گزارش قبلی هم شما گفتید نشون داد که ایران توان دفاع هوایی نداره. یک متخصص نظامی پریشب اینجا میگفتش که اصولا ایران لخت شده در دفاع هوایی و این عمل اسرائیل صرف در بمباران مناطق بسیار معین که تونسته از رادار و این تونسته خیلی از رادارها منحنی کنه و حتی اسلام پیشرفت‌ترین دفاع هوایی ایران هم بود، اونها را در نزد بودهای که این نشان از برتری هوایی اسرائیل در فضای هوایی ایران. اسرائیل خیلی امکانات زیاد، بنابراین اگر بالا بگیره این جمهوری تصمیم داشته باشه به نحوی از تنها جوابی که جواب اسرائیل با اعتماد که پیدا کرده بسیار بسیار برخواه. ممنونم از شما علی سندزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت و عذرخواهی به خاطر کیفیت بد صدا. واکنش‌ها در ایران به کشته شدن پرسنل ارتش در پی حمله اسرائیل همچنان ادامه داره. در مواردی عده‌ای که با حمله اسرائیل به زیرساخت‌های نظامی ایران مخالفتی نداشتند، از کشته شدن 4 عضو ارتش ابراز ناراحتی کردند. اما در مقابل جمعی دیگر ارتش رو بخشی از بدنه نظام و نیروهای مسلح جمهوری اسلامی توصیف می‌کنند و اعضای اون رو در جنگ هدف مشروع می‌دونند. مجید محمدی، جامعه شناس از نیویورک، و سینا عزادی، پژوهشگر روابط بین‌الملل در دانشگاه جورج واشنگتن از پایتخت آمریکا واشنگتن دی سی به ما پیوستن. آقای محمدی، به نظر شما ارتش جمهوری اسلامی هم هدفی مشروع مثل اونطوری که سپاه پاسداران رو بسیاری میدونن، یا باید حساب ارتش رو جدا کرد؟ دو چیز رو باید در نظر گرفت. صدا اکو داره. اگر بتونید صدای اسپیکر لپتاپتون رو بیارید کمتر، شاید کمک بکنه. از همکارانم من میخوام اگه اینجا کاری میتونن بکنن حتما انجام بدم. دو چیز هست که به نظر من باید از هم تفکیک کرد. نکته اول این که هنگامی که یک کشوری دولت رسمیش با دولت دیگری درگیر میشه، مجموعه نیروهای نظامیش هدف مشروع هستند. همچنان که سپاه هدف مشروع هست، ارتش هم هدف مشروع هست. غیر نظامیان هدف مشروع نیستند در صورتی که اینها تفکیک بشن از هم، یعنی فضای پادگانی داشته باشه اون کشور، نیروهای نظامیش تفکیک شده باشن نیروهای غیر نظامیش. اما در ایران این مشکل رو در واقع این دوگانگی ناشی از ساختار حکمرانی هست که ما یک ارتش داریم و یک سپاه داریم با مأموریت‌های متفاوت. مأموریت ارتش در ایران حفاظت از مرزها هست، مأموریت سپاه حفاظت از نظام جمهوری اسلامی هست. طبعاً هنگامی که دولت خارجی با نظام درگیر میشه، با جمهوری اسلامی درگیر میشه، خب میتواند ارتش رو در حاشیه ببینه، میتونه به پایگاه‌های ارتش با امکاناتی که در اختیار ارتش هست به اونها نگاهی نداشته باشه. اما اینها برهم افتادگی پیدا میکنه در یه جاهایی، مثل همین مورد. هنگامی که بحث پدافند هوایی هست، خب بخشش در اختیار ارتش هست، بخشش در اختیار سپاه هست. جدا کردن اینها برای کشوری که مورد حمله قرار گرفته و میخواد از خودش دفاع کنه این کار رو دشوار میکنه. ببینید، ما برای روشن شدن این موضوع که حد و حدودها کجاست، جمهوری اسلامی و گروه‌های
در واقع مزدور سپاه قدس، اینها ساختاری به وجود آوردن که کار رو بسیار سخت کردن. شما 3 نوع نظام حکمرانی دارید. نظام حکمرانی یک پارچه که دستگاه‌ها مأموریت‌های مشخصی دارند و دستگاه‌هایی هم هستند که مقامات بالاتر میتونن مستقیما کارکردهای اینها رو براشون تعریف کنن. نظام دوگانه هست که در ایران هست. شما دادگاه انقلاب دارید، دادگستری دارید، بهزیستی دارید، کمیته امداد دارید. نظام دوگانه هست، خیلی دشوار هست. در نیروی انتظامی شما یک بخشش راهنمایی رانندگی است، یه بخشش نیروهای یگان ویژه هستند که مردم رو مورد حمله قرار میدن. و نظام سوم هم نظام حکمرانی حماس و حزب الله هست، دولت در دولت، پارتیزانی است. نظام‌های دوم و سومی که خدمتتون عرض کردم این کار رو برای هر دولت مسئولی که بخواهد به تهاجم جمهوری اسلامی یا حماس یا حزب الله پاسخ بده، کار اونها رو بسیار دشوار میکنه. مسئولیت مرگ اعضای ارتش یا فلسطینی‌های غیر نظامی، همه اینها بر عهده حماس و جمهوری اسلامی است. آقای عزودی، مثلا در مورد حمله اسرائیل به لبنان دیدیم چندین بار که نظامیان ارتشی لبنان رو به اشتباه اسرائیلیا کشتن، حتی پیام عذرخواهی هم فرستادن به لبنان. در مورد ایران چنین نکردن و واکنش‌ها هم می‌بینیم در شبکه‌های اجتماعی به خصوص که اگر منعکس کننده بخشی از افکار جامعه باشه بسیار متفاوت هست. یعنی من دیدم کسانی بودند که با حمله اسرائیل به جمهوری اسلامی شاید مخالفت چندانی نداشتن، اما از کشته شدن این جوانان ارتشی ابراز ناراحتی می‌کردن، ولی در این حال کسانی دیگری هم بودند که دیدم شما هم با چند تاشون در توییتر اتفاقا گفتگویی داشتید یا نقد قولی داشتید از اونها که میگفتن نه، ارتش جمهوری اسلامی هم همون بخشی از ادامه نظام جمهوری اسلامی است و هدفی مشروع. از لحاظ به اصطلاح قاعدتاً و قانوناً حرفای من با حرفای محمدی خیلی متفاوت نیستش. مسلماً نیروهای مسلحه یک کشور به عنوان یک هدف مشروع حساب میشن. مثلا اگر مثال میزنم، اگر ارتش ایران به ارتش مثلا میگم به سرباز اسرائیلی حمله بکنه، خب این یک هدف مشروعه و هدف متناسبه. این حرف قاعدتاً درسته. ولی آیا این اگر ما بیایم بگیم که خب آیا ارتش جمهوری اسلامی ایران بخشی از حکومت، خب 100% درسته. مثل اینه که ما بیایم بگیم که ارتش شاهنشاهی ایران بخشی از حکومت بوده. این یک ارتش ایران همیشه یک سازمان ملی بوده. سربازهاش از بدنه ملت میان. خیلی هاشون کسایی هستن که اومدن اونجا 2 سال سربازی بکنن، انتخابی نداشتن که در کجا خدمت میکنن. و من فکر میکنم که اگر بگیم که بله خب خدا رو شکر که اونها یک کشور خارجی اومده و 4 تا سرباز ایرانی رو در لباس سربازی کشته، من جداً با این موضوع مشکل دارم و اصلا نمیتونم قبول بکنم که ما همچین چیزی رو تشویق بکنیم و فکر کنیم که این برای آینده‌ای که ما در ایران میخوام که یک آینده‌ای هستش بر اساس آزادی و دموکراسی، من فکر میکنم که مناسب باشه یا کمکی بکنه. و تاریخ هم نشون داده که کشور خارجی برای دیگران آزادی و آبادانی نخواهد آورد. آقای محمدی، دوباره برگردم به این موضوع که چقدر ارتش جمهوری اسلامی میتونه هدفی مشروع باشه. یک بحث حقوقی و قانونی نزاع‌های جنگی میتونه باشه که بله بالاخره بخشی از نیروهای نظامی یک کشور هستن و در یک درگیری طبیعیه که اونها در مقایسه با شهروندان غیر نظامی هدف مشروع هستن. اما خب میدونیم مثلا در مورد سپاه پاسداران سمپاتی چندانی در بین بسیاری از ایرانیان وجود نداره، اما در مورد ارتش نگاه‌ها متفاوت هست. حالا هستن بعضیا میگن که این نیروهای ارتشی در پست‌های چنین حساسی نمیتونن فارغ و جدا از ایدئولوژی جمهوری اسلامی باشن. آیا شما هم همچین برداشتی دارید یا فکر میکنید این جوانانی که کشته شدن یعنی در واقع با اونها با خانواده‌شون احساس سمپاتی میکنید؟ من حتما با خانواده‌های کسانی که در ارتش کار میکنند، عزیزانشون رو از دست دادن، با اونها همدلی دارم، در این شکی وجود نداره. ببینید، بدنه ارتش رو باید از فرماندهان شما جدا بکنید. بدنه ارتش افرادی هستند که برای شغل، برای حالا خدمت به میهنشون، دفاع از مرزهای کشور به ارتش میپیوندند. علتش همین هست که مأموریت ارتش
دفاع از مرزهای کشور هست، فراتر از اینکه جمهوری اسلامی باشد یا نباشد. اما فرماندهان ارتش اونها حسابشون جداست، اونها دستبوس‌های علی خامنه‌ای هستند، صرفاً بر اساس دستبوسی مورد توجه قرار میگیرن و ارتقاء مقام پیدا میکنن. ببینید مشکل جدی که اینجا وجود داره تفکیک مرز میان جمهوری اسلامی و ایران هست. جمهوری اسلامی، ما در مورد مثلا سپاه، در مورد دادگاه‌های انقلاب، دادگاه ویژه، در مورد اینها تکلیفمون روشن هست که به دلیل اینکه اینها بخشی از نظام جمهوری اسلامی هستند، اینها بخشی از نظامی هستند که ایران رو در رو به انحطاط میبره، بخشی از نظامی هستند که به منابع ایران به صورت انفال نگاه میکنه، به صورت غنیمت نگاه میکنه. اما نهادهایی که در کشور هستند، مثلا مثال زدم راهنمایی رانندگی، اینا یک کارکرد خاصی دارن، اینها رو مردم بهشون به چشم سرکوبگر نگاه نمیکنند و اگر هم کسی به اینها حمله کنه به شدت مورد در واقع تقبیح افکار عمومی قرار میگیره. این مرز رو جمهوری اسلامی مدام در پی این هست که برهم بزنه، میخواد نشون بده که تمام نیروهایی که در خدمت نظام هستند، در خدمت بقای نظام هستند، اینا نیروهای ملی هستند، اما مردم میتونن اینا رو تفکیک کنن. در مورد دولت‌های خارجی به نظر من هر کشوری که میخواد در مقام دفاع، در مقام تهاجم اولیه، خب معلومه که کسی نمیتونه بپذیره، اما در مقام دفاع در برابر تهاجم جمهوری اسلامی، کشوری که میخواد مردم ایران رو در کنار خودش داشته باشه باید خسارت زدن به نیروهایی که صرفاً در خدمت نظام نیستند. مثلا نیروهای راهنمایی رانندگی هستند، یه پاسگاه کوچکی است در یه منطقه‌ای برای دفاع از مرز، باید دقت بکنه که در اون محدوده ها تمیز بده، حسابها رو جدا کنه که بتواند مردم ایران رو در کنار خودش داشته باشه. من تصورم این هست که کشته شدن اینها از سوی، یعنی وقتی حملات صورت گرفته، به احتمال بسیار زیاد دولت اسرائیل مطلع نبوده از اینکه در اینها چه نیروهایی در این مراکز، در این سایت ها چه کسانی مشغول خدمت هستند. دولت اسرائیل چون میدونه که اکثریت مردم دشمن جمهوری اسلامی هستند و با اسرائیل همراهی دارند در زدن فرماندهان سپاه، در زدن مثلا بیت هر جای دیگر، مردم ایران شادمانی خواهند کرد اگر بیت علی خامنه‌ای زده بشه. به همین دلیل دولت اسرائیل خیلی محتاط بوده، به همین دلیل هم هست که این تعداد بسیار کم هست. یه نکته آخرم عرض کنم، تعداد افرادی که کشته شدند به احتمال بسیار زیاد فراتر از این افراد ارتشی است. دولت جمهوری اسلامی اسامی ارتشی ها رو اعلام میکنه برای تحریک افکار عمومی، کسانی رو که عضو سپاه بودن اعلام نکرده. در همین یکی دو روز گذشته ایندیپندنت فارسی گزارشی داده که حدود 27 نفر کشته شدن. مشخص هست که اعضای سپاهش رو اعلام نمیکنن چون میدونن که مردم دلشاد میشوند. اجازه بدید یه بخش اتفاقا از یکی از کلیپ‌های یکی از همین نظامیان رو پخش بکنم. سجاد منصوری، یکی از همین کشته شدگان حمله هوایی اسرائیل، عضو روابط عمومی نیروی پدافند هوایی ارتش ایران بود. مرور صفحه اینستاگرام آقای منصوری اگر برش سر بزنید نشون میده که او برای محیط زیست کنشگری میکرده، شعر میخونده و اهل موسیقی بوده. گویی در این خانه کسی جارو نمیزند، همه چشم انتظار، کسی به کار دل نمیدهد. گویی در این خانه همه را ماتم گرفته است، کسی کاری ندارد خانه را رنگ غم گرفته است. جان من، این خانه را ما باید بسازیم، با عشق مهر خود آباد بسازیم. گر روزی ز دنیا رفتم من، نکند جامه مشکی غم کسی به تن کند، یا که از بحر مهرش به من، نکند بر مزارم کسی گریه کند. آقای محمدی می‌بینید، یعنی تصویری که می‌بینید شبیه یک جوان معمولی ایرانیه که خیلی‌ها میتونن باهاش ارتباط برقرار بکنن. اون تصویری که از مثلا چنین فردی داریم می‌بینیم با اون تصویری که از رهبران و اعضای ارشد سپاه پاسداران می‌بینیم خیلی متفاوته. دقیقاً همینطور هست. اتفاقاً این فردی که فیلم رو شما گذاشتید مشخص است که یک جوانی است مثل بقیه جوان‌های ایرانی که به دنبال شعر و گیتار و نمیدونم زندگی است.
این تصویر رو شما در میان نیروهای سپاهی کمتر میبینید، در میان آتش به اختیارها، در میان افرادی که کارشون در خیابان شلیک به مردم هست. اصولا چنین جوانی با این احساس، با این طبع نازک امکان نداره که در خیابان اگر هم او رو بفرستن حتما جاخالی خواهد داد یا خودش رو کنار میکشه. ببینید اینها خسارت هایی است که متاسفانه به دلیل دوام جمهوری اسلامی و نظام حکمرانی ناشایستی که جمهوری اسلامی داره و نهادها رو در هم آمیخته کرده، برای اسرائیل هم روشن نیست امروز که در کدام یک از این سایت ها نیروهای ارتشی هستن یا نیروهای سپاهی هستن. بنابراین بوده، یعنی اسرائیلی ها نمیدونستن در کجا کسانی حضور دارند و ندارن، یا فقط به صرف اینکه چون نظامی بودن اونها رو هدف مشروع تصور کردن؟ ببینید سیاستی رو که اسرائیل در طی سالهای اخیر اعلام کرده رسما توسط دولت اسرائیل، دولت‌های مختلف، که اینها با مردم ایران، با غیر نظامیان، با نهادهای ملی کاری ندارن. درگیری اونها با جمهوری اسلامی است، با سپاه هست، با ارتش. من هیچ جا ندیدم که تبلیغاتی، نمیدونم تهاجمی، حرفی نسبت به ارتش ایران، نه ارتش جمهوری اسلامی. امیدوار هستیم که روزی اینها از هم تفکیک بشه. اسرائیل چنین تصوری یا چنین هدفی نداره که به ارتش ملی ایران خسارت بزنه. آقای عزادی، به گمانم همین هستش که موضوع رو پیچیده میکنه دیگه. تازه یک حمله نسبتاً محدود اسرائیل میبینیم که چند نفر جانشون رو از دست دادن که الزاماً، حالا ما ایدئولوژیشون رو نمیدونیم، ولی الزاماً شاید ربط مستقیمی به نظام جمهوری اسلامی نداشته باشن. میشه تصور کرد که یک درگیری بسیار بزرگتر شبیه چیزی که در لبنان یا غزه الان داریم میبینیم، خواهد تعداد کشته‌های این چنینی خیلی بالاتر هم بره. چه دلیلی است که به نظرتون اینقدر در بین ایرانیان اختلاف نظر وجود داره سر چنین موضوعی؟ من اول اگر اجازه بدین دو تا مطلب خیلی خلاصه بگم بعد جوابتون. ببینید این مسئله تا حدودی هم برای من شخصیه، برای اینکه من زمانی که سال 80 به خدمت سربازی رفتم، من در ستاد فرماندهی پدافند نیروی هوایی بودم که اون زمان قسمتی از نیروی هوایی بودش و بنابراین من با این سربازانی که شهید شدن، من واقعا شخصا خیلی متاسف شدم که اینو دیدم. دوم اینی که ادعا بکنیم که اسرائیل اطلاع نداشته که اینها ارتشی بودن، این خب برخلاف ادعاهای هستش که میگیم که ارتش اسرائیل همه چیز رو در ایران میدونه، اطلاعات ماهواره‌ای دارن. من تقریبا مطمئنم که اینها میدونستن به چه هدفی دارن شلیک میکنن، اون هدف مال چه ارگانی بوده و بنابراین اینه که بگیم که اونها نمیخواستن ارتشی ایران رو هدف قرار بدن، به نظر من اشتباهه. برای اینکه دولت اسرائیل انقدر از لحاظ اطلاعاتی اشراف داره که اونها میدونن که چه واحدی، چه یگانی در کجا مستقره و پایگاه یا سیستم پدافند 300 ایران هم خب مشخصه که چه یگانی اونها رو در اختیار داره. بنابراین من تقریبا مطمئنم. حالا اینی که در جواب سوالتون اگر بخوام بدم، ببینید من چند دلیل رو فکر میکنم در جواب سوالتون باید بدم. یک اینه که مردم ما متاسفانه به خاطر سیستم حکومتی دیکتاتوری که هستش و ظلمی که به مردم روا میشه، یک سریاشون معتقدن که به هر قیمتی ما حاضریم بدیم که این نظام بره. این شبیه همون افرادی هستن که در سال 2003 زمانی که آمریکا به عراق حمله کردش میگفتن که خب اتفاق نمیفته که اینها یک به اصطلاح گردش به چپ بکنن، بیان به سمت غرب و خب ما رو هم آزاد بکنن و اینها به هر قیمتی حاضرن از شر نظام راحت بشن، حتی به حساب اینه که یک کشور خارجی با سرباز خارجی بیاد در خیابان‌های تهران راه بره، رژه برن. من با این مخالفم. من از لحاظ تاریخی هیچ کشوری برای کشور دیگه‌ای نه آزادی آورده نه آبادانی آورده و من نظر شخصی من اینه که مردم، یعنی برای آینده ایران، هر اتفاقی که بخواد بیفته باید به دست مردم ایران باشه، نه دولت اسرائیل، نه دولت آمریکا، نه دولت روسیه. هیچ کشوری دلش به حال ایران و ملت ایران نمیسوزه. اونها همشون منافع خودشونو دارن، منافع خودشونو دنبال میکنن و هر زمانی که لازم باشه، هر چقدر لازم باشه فشار میارن
به قیمت جان ایرانی ها برای منافع خودشون، چه میگم روسیه باشه، چه چین باشه، چه هر کشوری باشه. اینه که مثلا آقای نتانیاهو میاد میگه که بله ما با مردم ایران جنگ نداریم، با جمهوری اسلامی جنگ داریم. خب ببینید الان این سربازهایی که الان سربازای ارتش که الان شهید شدن، خب اونها جزئی از ملت ایران هستن، اونها ملت چین که نیستن، که اونها لباس سربازی ارتش ایران رو تن داشتن. بنابراین من مخالفم با این ادعا که چون مثلا ما با حکومت مشکل داریم، حکومت دیکتاتوری داریم، بله پس دعا بکنیم که یک کشور دیگه بیاد حمله بکنه که ما بتونیم خودمون رو آزاد بکنیم. من فکر میکنم که اینطوری نیستش. این یک دلیله. و مربوط به اون من هم تو فکر میکنم که تبلیغات هم هستش. یعنی چی؟ یعنی نمونه‌هایی بوده، من نمیگم حالا در مورد ایران و اسرائیل چنین هست، ولی قبول دارید نمونه‌هایی بوده که مداخله خارجی کمک کرده به آزادی مردم یک جایی؟ ببینید خب نمونه آخرش عراق بود که ما دیدیم چه اتفاقی برای عراق افتادش. هیچ کس صدام رو دوست نداشت. مردم عراق اولش خیلی خوشحال بودن که صدام سرنگون شده، ویدیوهاش هست، همه میتونن ببینن که مردم عراق خیلی خوشحال بودن که آمریکایی‌ها اومدن، از آمریکایی‌ها تشکر میکردن که آمدن. ولی ظرف چند ماه، از ماه مارس 2003 تا سپتامبر ماه 2003 یکا همه چیز در عراق عوض میشه و سربازایی که اون موقع قرار بود آزادی بیارن، ظرف چند ماه میشن سربازهایی که کشور عراق رو اشغال کردن. متوجهم. گارانتی که نیست، ولی ممکنه از مردم کوزوو و ژاپن و آلمان بپرسید تصور دیگری داشته باشن. ببینید در مورد کوزوو که خب اصلا یعنی مثلا جنگ زمینی نبوده که، این یکی. در مورد آلمان و ژاپن، اونها هر دوتاشون در یک جنگ کاملا شکست خوردن، جنگی بود که خودشون شروع کرده بودن و آخر سر هم با یک اتحادیه خیلی بزرگتری جنگیدن و شکست خوردن و شانس دیگه ای نداشتن. یعنی مجبور شدن یک تسلیم بی قید و شرط امضا بکنن که آینده کشورشون رو دادن دست یک کشور دیگه ای. حالا بله در این شرایط حالا آلمان خوب از آب در اومد یا ژاپن خوب از آب در اومد. این به این دلیل بودش که اونها تونستن ایدئولوژی نازیسم و ایدئولوژی فاشیسم رو که در کنار هم هستن رو اونا از بین ببرن و تونستن با یک ایدئولوژی بهتر یک آینده بهتری رو گارانتی بکنن برای ملت‌های ژاپن و آلمان. بسیاری از اپوزیسیونی که حامی همچین مداخلی هم هستن احتمالاً همچین تصوری دارن. چون فرصتمون کوتاست میخوام همین از آقای محمدیان بپرسم. یکم از اون بحث نظامیان ارتشی‌ها دور شدیم، ولی فکر می‌کنم نکته مهمی است آقای محمدی، به این هم بپردازیم. آیا شما فکر می‌کنید که راه آزادی ایران میتونه از کریدور مداخله خارجی هم بگذره؟ ببینید دو تا نکته هست اینجا که به نظر من باید بهش توجه کرد. اون صحبتی که در مورد اینکه اسرائیل نمیدونسته، من در ارتش خدمت کردم 2 سال سربازیم رو و کاملا آشنا هستم با در نیروی زمینی. ببینید هم سپاه نیروی پدافند داره و هم ارتش داره و نیرویی که از خارج حمله میکنه بسیار دشوار هست که از پیش بدونه، میدونه که اینا پدافند هستن، ولی اینکه این در اختیار سپاه هست یا در اختیار ارتش هست تشخیصش بسیار دشوار هست. از این جهت عرض کردم احتمال اینکه میدانستند بسیار اندک هست، با قاطعیت نمیشه گفت ولی احتمالش بسیار پایین هست. اما این داستان مترسکی که این داستان صدا عذرخواهی میکنم چون جواب آخر است، میتونید صدای لپتاپتون رو کلا قطع بکنید، ما صداتون رو میشنویم و بعد من ازتون خداحافظی میکنم. ببینید و اما این داستان مترسکی که میسازند که حمله خارجی برای آزادی و دموکراسی است، امروز نه مردم ایران چنین انتظاری رو دارند، نه نیروهای سیاسی چنین انتظاری دارند و نه حمله اسرائیل برای آزادی و دموکراسی است. همه اینها توهم است، توهمی که میسازند برای اینکه استمرار پیدا کنه جمهوری اسلامی. حمله اسرائیل به جمهوری اسلامی برای دفاع هست، برای حفظ منافع و امنیت ملی اسرائیل هست. تک تک مردم ایران رو میدونن، مردم ایران اینا رو میدونن، اما اینکه خوشحال میشن طبیعی است.
که مردمی که سپاه نیروی ویژه یگان ویژه تحت سپاه نوپو وقتی به اونا حمله میکنن با ساچمه کورشون میکنن، طبیعی است، خیلی عادی است که شما خوشحال بشید که فرماندهان سپاه کشته میشوند. چیز عجیب و غریبی نیست. ممنونم از هر دوی شما. مجید محمدی، جامعه شناس از نیویورک، و سینا عزادی، پژوهشگر روابط بین‌الملل در دانشگاه جورج واشنگتن از پایتخت آمریکا. تصمیم واشنگتن پست در خودداری از حمایت از کامالا هریس، نامزد حزب دموکرات، بر انتخابات ریاست جمهوری آمریکا که تحت تاثیر جف بیزوس مالک این روزنامه گرفته شده، باعث واکنش‌های فراوان و لغو بیش از 200,000 اشتراک شده. بر اساس گزارش‌ها این لغو اشتراک‌ها حدود 8% از کل مشترکان پرداختی واشنگتن پست رو تشکیل میده و همچنان ادامه داره. این در حالیه که واشنگتن پست اعلام کرده که در انتخابات ریاست جمهوری و همینطور در آینده از هیچ نامزدی حمایت نمی‌کنه. امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت، با ما. آقای معماریان، خود آقای جف بیزوس یک سرمقاله هم در واشنگتن پست نوشته و گفته که اصلا اصولاً حمایت از هیچ کدام از نامزدها در انتخابات ریاست جمهوری به گمان او بسیار تصمیم غلطی است از سمت نشریات، به خصوص در این فضایی که اعتماد عمومی به رسانه‌ها هم بسیار پایین هست. چقدر فکر می‌کنید که تصمیم او واقعاً یک تصمیم سردبیری بوده؟ چقدر فکر می‌کنید تصمیم او یک تصمیم شاید سیاسی و اقتصادی بوده؟ ببینید، در مورد این موضوع ما بارها هم صحبت کردیم. مسئله بسیار مهمی در عرصه رسانه‌ای هست. قدمت خیلی زیادی داره. از سال 1860 روزنامه نیویورک تایمز میومده حمایت میکرد از کاندیداهای ریاست جمهوری، یعنی اون بخش ادیتوریال سرمقاله یا مالک روزنامه میومده میگفته که بر اساس ارزشایی که ما داریم و به هر حال برنامه‌ای که کاندیدا ارائه کردن، ما فکر می‌کنیم که این کاندیدایی هستش که میتونه که برای کشور خوب باشه و بنابراین نیتشون خیلی عمومی بوده. بنابراین یک سنت خیلی جا افتاده در مطبوعات آمریکا هستش و رسانه‌های که ارزش‌های محافظه‌کارانه دارن، رسانه‌ای که ارزش لیبرال دارن، اونها در دوره‌های مختلف ریاست جمهوری میان از یک کاندیدا حمایت می‌کنن. و توجه بکنیم که به هر حال در رسانه‌های آمریکا وقتی در مورد اینکه یک رسانه از یک کاندیدای ریاست جمهوری حمایت می‌کنه، ما در خصوص مالکش و اون قسمت سردبیری صحبت می‌کنیم که در این رسانه‌ها قسمت تحریریه و کسی که خبری می‌کنن با این قسمت کاملا جدا هست. مثلا در روزنامه نیویورک تایمز کسانی که در قسمت سرمقاله نویسی هستن و ستون نویس هستن و یا قسمت مربوط به ناشر هستن، حتی آسانسورشون با کسانی که خبرنگار هستن فرق میکنه و افراد با هم رابطه‌ای ندارن از نظر کاری. بنابراین این یک سنت زیادی است، ولی خب همواره مثلا مورد انتقاد قرار بوده. من خودم یادم میاد که وقتی که در مدرسه روزنامه‌نگاری بودم، در یکی از کلاسایی که مرتبط با قانون و اخلاق بود این بحث پیش اومد و خود من یکی از کسانی بودم که مخالف چنین سنتی بودم و میگفتم که حتی اگر قسمت سردبیری جدا باشه از قسمت خبری، به هر حال یک شایبه‌ای از این که روزنامه یا نشریه یک جوری جهت‌دار هست رو ایجاد میکنه و برای اعتماد مخاطب خوب نیست. و در این حوزه خب افراد دیگه هم بودن که یا مخالف بودن یا نظرشون بود که به هر حال کسانی که یعنی کسایی که موافق هستن این نظر مطرح میکنن که اگر یک نفری مشترک یک روزنامه هست با نویسندگان اون روزنامه احساس نزدیکی میکنه، اینها بعضی موقع‌ها میخواد بدونه که نگاه اون نشریه نسبت به ارزش‌هایی که توسط کاندیدای ریاست جمهوری ارائه میشه چی هست و از این جهت بهشون کمک میکنه برای اینکه بتونن رأی بدن. بنابراین حالا در این مورد خاص مسئله زمان هست. ببینید اگر آقای جف بیزوس میومد مثلا 2 ماه پیش، 6 ماه پیش، 1 سال پیش میومد میگفتش که مثلا ما میخوایم تصمیم اصولی رو بگیریم بر اساس اصلی که داریم، مثلا نمیخوام دیگه از این کاندیدا حمایت بکنیم و نشریه من میخواد این کارو نکنه دیگه از این به بعد، چون ما فکر میکنیم که در این شرایطی که وجود داره که مردم نیاز ندارن به یک روزنامه که مثلا بگه که به کی رأی بدین. اگر این کارو میکردی که مسئله اصولی بود، ولی اینکه یه هفته قبل از انتخابات، 2 هفته قبل از انتخابات این کارو بکنه، این خیلی مشکل ایجاد کرده. خیلی مدعی در همین مقاله که تصادفی شده و تاکیدم میکنه که اتفاقا این تصمیم باید خیلی وقت پیش میگرفتیم. میگه که خودش مدعیه دیگه که ربطی به زمان انتخابات نداره، بعد پیش از این میگرفتیم ولی اشتباه کردیم که دیر چنین تصمیم گرفتیم. ولی یه نکته رو به نظرم که میگه قابل تمرکز و تاکید هست واقعا که میزان اعتماد عمومی به رسانه‌های به خصوص جریان اصلی خب کم شده در همه جای دنیا، کم شده در ایالات متحده به طور خاص. خیلی هم عجیب نیست، یعنی این شایبه سمت و سوگیری که بهش اشاره فرمودید اتفاقا الزاما شایبه هم نیست. واقعا وقتی همین پیروز آقای ترامپ داشت در
نیویورک سخنرانی میکرد، کافی بود شما بزنید MSNBC و CNN زیرنویساشو فقط ببینید، همون یک سخنرانی بوده، زیرنویس‌های اونها رو ببینید و به گرایش فکرشون به راحتی پی ببرید. بزنید فاکس و نیوز مکس رو ببینید، یک زیرنویس‌های دیگری بود و یک رویکرد دیگری. در رسانه‌های فارسی هم کم و بیش تا اندازه اینطوری است، شاید البته نه به اندازه وضعیتی که در آمریکا می‌بینیم. چه کار باید کرد واقعا آقای معماری؟ چون از یک طرف خب مخاطبان تا اندازه زیادی همین رویکرد سمت و سو گیرانه رو میخوان و میبینیم که بیننده ها جذابتر میشه، برنامه ها میرن نگاه میکنن. وقتی که خیلی عینیت گرایانه شما بخواید برنامه رو پخش بکنید شاید اونقدر جذبه بصری و رسانه‌ای نداشته باشه. در عین حال از طرف دیگه هم شاکی هستن که رسانه‌ها بی‌طرفی رو رعایت نمی‌کنن. این بالانس رو بالاخره کجا باید پیدا کرد؟ ببینید، به نظر من باید ارزش‌های رسانه‌ها مشخص باشه. شما ببینید در همین رسانه‌های کابلی آمریکا، فاکس نیوز و MSNBC دو تا رسانه‌ای هستن که مخاطب بیشتری دارن نسبت به بقیه کانال‌های کابلی، کانال‌های به هر حال تلویزیونی. دلیلش همین هستش که ارزش‌هاشون در خصوص موارد مختلف مشخص است. مثلا اگر در خصوص مسئله مهاجرت خبرنگار فاکس نیوز بره لب مرز و خبرنگار MSNBC، درست است که داره یه اتفاق اونجا میفته ولی نگاهشون به اون چیزی که داره اتفاق میفته متفاوت است. یکیشون مثلا نگاهش این است که مرز حفظ بشه، این آدمی که داخل داره ممکنه جرم و جنایت بکنه، ناامن بکنه، کار ما رو بگیره. یکی دیگه ممکن استش بگه خب ممکنه که پناهنده باشه، بعد حالا باش با احترام برخورد کنیم، یا مثلا حالا به طور کلی دارم عرض می‌کنم. بنابراین ارزش‌هاشون باید مشخص باشه. ولی توجه بکنیم که این در این تصمیم که آقای بیزوس گرفته یک به هر حال نقطه خیلی تاریخ وجود داره و اون این هستش که چند ساعت قبل از اینکه این تصمیم واشنگتن پست اعلام بشه، برخی از مدیران شرکت به هر حال فضایی که ایشون دارن، بلو اوریجین، با آقای ترامپ دیدار کردن. و توجه بکنیم که این شرکت‌های فضایی قراردادی که می‌بندن با دولت آمریکا، با پنتاگون، با ناسا، قراردادهای میلیارد دلاری هست. همین خود آقای بیزوس در زمان آقای ترامپ یه قرارداد 10 میلیارد دلاری داشته با پنتاگون که فکر کنم با پنتاگون بوده در خصوص کلاود کامپیوتینگ و نمیدونم یه سری بحث‌های مرتبط با شرکت خودشون که به هر حال نشون میده که چه ابعادی داره. نگاهی که اینجا الان وجود داره این هستش که نکنه که مثلا یک کسی مثل جف بیزوس، یک کسی مثل مالک لس آنجلس تایمز و افرادی از این دست نگران این هستن که بیزنس خودشون، تجارت خودشون، پول خودشون به خطر بیفته اگر آقای ترامپ بخواد که رئیس جمهور بشه. مثلا اینا از کامالا هریس حمایت بکنن، آقای ترامپ انتخاب بشه، اون موقع آقای جف بیزوس نتونه یه قرارداد مثلا 10 میلیارد دلاری و 20 میلیارد دلاری رو با دولت آمریکا ببنده. این نگرانی هست که ایجاد شده. وگرنه من با شما موافق هستم که با خیلی با اون جریان موافق هستم که اساسا رسانه‌ها نباید وارد این عرصه بشن که حمایت کنن از روزنامه‌ها، از کاندیدای ریاست جمهوری. ولی چیکار باید کرد؟ به نظر من باید ارزش‌های یک رسانه مشخص باشه. ارزش مشخص بودن متفاوت هست با طرفداری کردن از یک کاندیدای خاص یا فرد خاص. و اگر اون ارزش خاصی که اون رسانه داره توسط هر کسی نقد شد، از جمله کاندیدایی که به طور معمول اون ارزش‌ها رو ازش حمایت میکنه، اون رو نقد بکنه و انگار چک سفید ندن به هیچ کسی که به واقع فکر کنن که مثلا طرفداری گروه خاص هستن. این مسئله خیلی به هر حال دشواری هست. ولی ما دیدیم مثلا شما در روزنامه نیویورک تایمز که به هر حال با همه مشکلاتی که وجود داره، در برخی از مطالبشون مثلا میان و از خانم هریس و گذشته‌اش و تصمیماتی گرفته و یا مثلا تغییراتی که در تصمیم داده در گذشته میان انتقاد میکنن و میگن مثلا این سیاست اقتصادیتون باعث تورم بیشتر خواهد شد، باعث کسری بودجه خواهد شد و این مطالب رو دارن. حالا ممکن استش که میزانش کمتر باشه، ولی میگم که واقعا یک مسئله هستش که باید از این زاویه نگاه کرد. وگرنه به هر حال این تصور این که در هر شرایطی همه چیز رو ما بخوایم مثلا هر دو طرف داشته باشیم توی مطلب، خود دشوارتر خواهد بود. مخاطب الان میخواد بدونه که مثلا وقتی من پیش شما نگاهتون به اقتصاد، به تجارت، به مسئله مهاجرت چی هستش. از این جهت به نظر من مشخص بودن ارزش‌ها خیلی کلیدی هست. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت با ما. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید.